قضیه مال 15-16 سال پیشه، اما من یه دوست داشتم خیلی باهاش صمیمی بودم. انقدر که خیلی از وقتا میرفتم خونهشون. یادمه یه بار مامانش لباساشون رو شسته بود، بعد اومدم کمکش کنم که با هم لباساشو تا کنیم، اتاقشو مرتب کنیم. دیدم این بوی لباسایی که شسته شده انقدر خوبه که اصلا انگاری 1 کیلو عطر ریخته روش مامانش. ازش پرسیدم که چجوری انقدر لباسای شما خوشبوه؟ خب مثلا ما هم لباسمون رو میشوریم بوی پودر میگیره دیگه، حالا پودر یا هر چیز دیگه، یا الان مایه هم میزنیم، ولی برای شما چجوری انقدر خوشبوه؟ گفت فکر کنم پودرمون خوشبوه. گفتم خب اسم پودرت چیه؟ پودرشون رو اسمشو پرسیدم، به مامانم اینا گفتم خریدیم، دیدیم نه همچین فرق خاصی نکرد. خلاصه این همیشه تو ذهن من موند تا امروز که تصمیم گرفتم برم راجبش تحقیق کنم، بهتون بگم چجوری ما میتونیم لباسامون رو خوشبو کنیم. حالا هم لباسامون میتونه باشه، هم ملافه هامون، رو بالشتیامون، کلن بوی خیلی خوبی داشته باشن وقتی که شسته میشن. اول بریم سراغ اتو کردن، بعد راجب شستشو مفصل براتون توضیح میدم. ببین تو یه بلاهای سر اتو میتونی بیاری که لباساتو خوشبو کنی. چجوری؟ مثلا بیای تو مخزن اتوت آب مقطر بریزی. این باعث میشه که لباسات تراوت و تازگی داشته باشن. یا اینکه یه سری عطرای مخصوص اتو هست که تو میتونی توی اتو بریزی و استفاده کنی. اینا به اتو آسیب نمیزنن. یه روش دیگه اینه که موقعی که داری اتو میزنی لباساتو، عطر بهشون بپاشی. حالا نه عطرایی که رنگ لباسو خراب کنه ها، با فاصله اسپری یا عطر یا هر چیز دیگه میتونی روش بزنی. اینجوری وقتی اتو میکنی کاملا این بو تثبیت میشه رو لباست. حرکت بعدی که میتونی بزنی ترکیب 1 به 1 آب و سرکه است. یعنی اگه انقدر آب میریزی انقدر هم سرکه میریزی تو مخزن اتو، باعث میشه که مخزن اتوت کاملا تمیز باشه و کاملا بوی بدم میگیره ازش. اصلا باعث خوشبو شدن لباست میشه. مورد بعدی اینه که چند قطره استخوان یا آب لیمو به آب مخزن اتوت اضافه کن. البته حواست باشه خیلی باید کم باشه ها، وگرنه رسوب میکنه. ترکیب جادویی بعدی ترکیب آب و الکل و چند قطره روغن یا اسانس معطر تو مخزن اتوه. الکلت اگه الکل ایزوپروپیل باشه مشکل ایجاد نمیشه. حرکت بعدی که با مخزن اتو میتونی انجام بدی اینه که نرم کننده یا مایع مخصوص پارچه توش بریزی یکم. حالا بریم سراغ شستشوی لباسا و خشک کردنشون. تا اینجا فقط راجع به اتو حرف زدم و بچه‌ها یه نکته رو خیلی دقت کنید. اگر این حرکاتی که من گفتم و میخواید با اتوتون انجام بدین، حتما زمانی که این کار کردید تو مخزن اینایی که گفتم و ریختید، روی یه تیکه پارچه امتحان کنید، ترجیحاً پارچه سفید باشه، رو دستمالتون امتحان کنید ببینید اگه مشکل ایجاد نشد بعد رو لباساتون امتحان کنید. گزینه بعدی اینه که لباسا رو شستشوی منظم بدید دیگه. این که یه چیز ساده هممونم میدونیم دیگه. سعی کنید ملافه ها رو، روبالشتی ها رو تون بشورید. هر بار میرید حموم کلا ملافه روبالشتی هم عوض کنید. لباسا رو حتی یه مدتی میمونه توی کمدتون، تنبلی نکنید درش بیارید بشورید، بوی بدی میگیره. من حتی میرم سفر میام لباسایی که استفاده هم نمیکنم و دوباره میشورم، انگار یه بوی سفر میگیره. حالا نمیدونم شما هم اینجوری هستین یا نه. و نکته بعدی این که تو فضای باز خوش بشه. مثلا اگه بالکن داری تو خونت حتما ازش استفاده کن، یا اگه حیاط داری حتما زیر آفتاب بنداز، چون میدونی که جونوری چیزی خدایی نکرده تو لباساتون باشه آفتاب کاملا نابودش میکنه و از بین میبرتش. یعنی حتی اگر تو هر روز از خواب بیدار میشی یه فضایی داری که آفتابه، مثل حیاط مثل بالکنت آفتاب گیره، حتما پتوتو بنداز، مخصوصا اون پتوهای پرزا رو، و بذار قشنگ آفتاب بخوره توش. حالا این بلای جونور مثل شپش و ساس و اینجور چیزا خدا کنه که براتون اتفاق نیفته، ولی یکی از بهترین گزینه‌هایی که میتونه اینا رو نابود کنه آفتابه. حالا شما اصلا پیشگیری کنید، همیشه سعی کنید که هر روز صبح بیدار میشین پتوتون رو 1 ساعت هم شده توی آفتاب بندازید. این اصلا باعث میشه که بوی بدم از بین ببره. توی کمد لباسات هم وقتی لباسا رو تا میکنی میذاری، لباسای تمیز و خوشگلتو، توش بیا کیسه های معطر گیاهان رو بذار که مثلا عطرایت که خالی میشه رو دور ننداز، درش رو بردار، درش رو بنداز دور، خود شیشه رو بذار توی کمدت یا توی کشوات. یا اینکه دیدی مثلا میریم تستر میگیریم، تسترای عطر، اونا رو مقواهاشو میتونی توی
کشوات یا تو کمدات یا تو کیفات بذاری که همیشه خوشبو باشه. گزینه بعدی اینه که کشوهاتو به طور منظم مرتب کنی، یعنی هر چند وقت یه بار همه رو بریزی بیرون تا کنی که حالا تو ویدیوهای قبلی مفصل براتون توضیح دادم که همیشه چجوری کشوتون مرتب باشه. وسایل رو بیارین بیرون، لباسا رو بیارین بیرون، جارو برقی بکشید، دوباره لباسا رو بچینید یا زمانی که چیدید از دور یه بادی اسپلشی یه چیزی روش بزنید که بوی خوب همیشه توی کشوهاتون باشه. مخصوصا وقتی یه بادی اسپلش یا عطر یا هر چیز دیگه یا اسپری میزنی توش، درشو میبندی، چون فضای بسته است قشنگ بو میره به خورد لباساتون. حالا چند تا نکته خیلی مهم راجع به شستشو بگم که همون دوستمون استفاده میکرد که نگفت به من بهتون بگم شما بدونید که اصلا چجوری زمانی که لباس از ماشین لباسشویی در میاد خودش خوشبو باشه، به جز اینکه این کارهایی که گفتم و انجام بدیم. زمانی که شستشو داری میکنی مقداری سرکه تو اون قسمت ماشین لباسشویی که مایعاتو میریزیم اونجا بریز و سرکت سفید باشه. این باعث میشه هم لباست یا اون پارچه‌ای که توشه لطافت پیدا کنه، هم بوی بدو میگیره، هم ضد عفونی میکنه. یعنی یه سری میکروبا و یه سری جونوری یه چیزی توش خدای نکرده باشه کاملا ضد عفونی میشه. بعد این باعث میشه که رنگ لباسات هم ثابت بمونه. یادت باشه لباسایی که پنبه است جنسشون بیشتر بو میگیره، مخصوصا تو جاهایی که مرطوب هست. ما همیشه با مشکل بوی لباسا درگیریم دیگه. مثلا من حالا هم شمال کشور زندگی کردم هم جنوب کشور. الان اینجا تو کیش هم واقعا ما نمیتونیم زیاد از بالکنمون استفاده کنیم، خب، و همچین بادی هم نمیاد که بخوایم لباسا رو بندازیم بیرون خوش بشه. ما میتونیم از یه سری کمدها هست که توش لباس رو میذاری و درش رو میبندی، درجا خوش میکنه، یعنی خوش کنه. از این جور چیزا میتونیم استفاده بکنیم. اینجا چون اصلا بخاری و شوفاژ و اینجور چیزا هم نداریم که ما یه اسپیلت از اول سال تا آخر سال روشنه. پس بچه‌ها تو جاهای مرطوب حواستون باشه، خیلی این قضیه بیشتره. مثلا شمال کشورم که من بودم 6 ماه دوم سال با همون اولای بهار انقدر بارون میومد که ما لباسا رو تو بالکن پهن میکردیم 6 روز طول میکشید خوش نمیشد. یه وقتایی هم بارون میومد روش میموند بوی رطوبت میگرفت. پس باید از این مواردی که گفتم حتما استفاده کنیم و جاهایی هم که اینجوریه ما آفتاب نداریم حتما از اون اتوه استفاده کنیم، مخصوصا برای لباسای زیرتون بچه‌ها. گزینه بعد این که از شوینده های آنزیمی استفاده کنین. کاملا هم لکه ها رو میبره، البته همه لکه ها نباید از لکه بر استفاده کنین، همین که بوی بد و بوی نامطبوع میگیره. بچه مورد بعدی استفاده از اسپری های مخصوص لباسه که تو زمان خشک کردن باید بزنین. یعنی شما لباس ها رو پهن کردی که خشک بشه، اینا رو از دور بهش اسپری بکن. اصلا مخصوص لباسه، مخصوص خوشبو کردن لباس زمان خشک کردن. اینا رو همه رو تو دیجیکالا سرچ کنید براتون میاد بالا. گزینه بعدی تو جاهایی که مرطوبه یا اصلا کلا اگه میبینی سخت خشک کردن لباس برات، حتما از گزینه خشککن ماشین لباسشویی استفاده کن. تو خیلی از جاها ما اصلا خشککن رو جدا داریم. لاندری روما رو ببینیم پایین که ماشین لباسشویی گذاشتن بالاش خشککن رو میذارن، یعنی در میارن میذارن تو خشککن، کاملا لباس خشک میشه. حالا ماشین لباسشویی ما هم گزینه خشککن رو داره. مثلا من میذارم رو 9 دقیقه کاملا آب لباس رو میگیره، دیگه میام پهنش میکنم، هم دیگه بوی رطوبت نمیگیره، مخصوصا پتوها و لباسای ضخیم. همین که درجا خوش میشه دیگه، یه چند ساعتی زمان میبره خوش میشه دیگه، راحت میشیم. بچه‌ها یادتون باشه دمای مناسب شستشو 30 تا 40 درجه سانتیگراد 30 تا 40 درجه سانتیگراده. کلا هم زمان مناسب شستشو 30 دقیقه است، مگر اینکه دیگه اون لباس خیلی کثیف باشه مجبور بشی بیشتر بذاری. بیشتر از این به الیاف پارچه آسیب میزنه. بعد اصلا دمای بالا باعث تغییر بوی لباس هم میشه ها. سعی کن شستشوتو با آب سرد انجام بدی، هم لباس داغون نمیشه هم بوی بد نمیگیره. بعد بهتر از نرم کننده هایی با پایه های طبیعی استفاده کنی، مثل روغن جوجوبا یا روغن نارگیل یا عصاره‌اش میتونه توی نرم کننده ها باشه و بوی خیلی خوبی بده. مثلا نارگیل من عاشق بوشم. شما میتونید توی کمداتونم از کیسه‌های ضد رطوبت استفاده کنین، همین که رطوبت لباس گرفته بشه بوی بعدش هم کاملا میگیره. یه نکته دیگه بچه‌ها، من یه ویدیوی قبلا دیدم توی اینستاگرام که خیلی اصلا شوکه شدم. ویدیو در مورد این بود که این توی ماشین لباسشویی هست این فلزیه دونه سوراخه. خب آقای میگفتش که وقتی که این ماشین داره شسته میشه، این لباسا رو داره میشوره،
تمام زنگابه های پشت این میاد داخل لباس ها و لباس ها رو کثیف میکنه. یعنی مثلا یه چیزی بود که میگفت دلیل عفونت بیشتر همینه، این لباس های زیرتون رو نندازین تو ماشین لباسشویی. البته من زیاد به این عقیده ندارم، میگم آدم لباسای زیر رو میتونه با هم بندازه، خب مثلا هر کسی لباسای خودش رو بندازه، لباسا رو با هم جدا کنیم. ولی بچه‌ها این قضیه رو من پیگیری کردم، با چند تا دکتر صحبت کردم که میام الان نتیجهش رو بهتون میگم. به من گفتن که یه ضد عفونی کننده ما داریم به اسم دتول. من الان براتون میارم بهتون نشون میدم. این ضد عفونی کننده یه بوی خیلی بدی داره، اما یه کوچولو هر دفعه که دارین لباس رو میشورین توش بریزید و بعد اون مراحلی که من گفتم و میتونید یکی دو تا آیتما رو انجام بدین و بوی بد اینو بگیرید. حتی اگه این توی آفتاب خوش بشه کاملا بوی دتول میره و این دتول خیلی کم بریزید مشکل حله و بعداً توی اون دوره آبکشی آخرش میتونید یک کدوم این خوشبو کننده ها رو توش بریزید. اینهاش بچه‌ها ببینید، این دتوله که 500 میلی لیتره. خب من اینو توی کیش حدود 200-300 تومن خریدم اگه اشتباه نکنم. یه کوچولو میریزم و بچه ها اینقدر، یعنی یه نقطه، چون بوی خیلی بدی داره. در کل ضد عفونی میکنه، برای همه چی خوبه برای ضد عفونی کردن. و یه چیز دیگه که میخوام بهتون نشون بدم این رافونه است. من وقتی دخترم به دنیا آمد انواع و اقسام لکه برا رو استفاده کردم که خیلی هم گرون بود، خارجی بود و خیلی هم کمیاب بودن. در نهایت چون میدونیم بچه ها توی سنی همش لباساشون لک میشه و هی هم باید تون عوض کنی، لباساشون هم گرونه، آدم زورش میاد. این رافونه مایه لکه بر لباس، مخصوص یقه و سراسین. اینو مادر شوهرم به معرفی کرد. یعنی یک بار رفته بودم خونهشون که یکی از لباسای خوشگل سوگند خراب شد، من قصه خوردم، زد براش. دیدم که چقدر عالیه، اینو حتما تهیه کنید، خیلی گزینه خوبیه. قیمتش هم 52 تومنه. یعنی خفن ترین لکه ها رو از بین میبره. میزنی میذاری 10 دقیقه روش بمونه، بعد میندازی تو ماشین میشوری. فقط زیاد نزن بمونه، مثلا امرو نزن پس فردا لباسو بشور که لباس پوسیده بشه. خب اینم از این. حالا اگر شما هم ترفندهای باحال دیگه‌ای بلدین به من بگید و یه پودر ماشین لباسشویی یا مایل ماشین لباسشویی میشناسین که خیلی خوشبوه و واقعا تاثیر داره تو بوی لباسا، حتما تو کامنت ها بذارید که هممون استفاده کنیم. امیدوارم که این ویدیو خوشتون اومده باشه. این دوتامون تو دست من کسی نیست بگیره ازم. که از این سبک ویدیوهای من خوشت میاد منو سابسکرایب کن و بگو دوست داری ویدیوهای بعدی در مورد چی باشه. بای.